با نام خدا و سلام به شما. به خبر شش از سلو و طلو نیوز خوش آمدید. امروز شنبه دوم حوت سال 1400 هجری خورشیدی است. سرخط دو ساله شدن توافقنامه دوحه و پیامدهای آن به افغانستان. ای بدون از بدبختی بر ما دیگه چیزی را بر مقام نارد. چون از اجر اغا جده که اغا خپل ملک در خلق دپاره پا اسانتیا پا ترقی پا مختق پا داغه که مش خپل خوشش و خپل جون پا داغه که سر پوکی. واکنش ها در باره ممنوعیت سفر شهروندان به بیرون از کشور. ذبیح الله مجاهد اما میگوید از گفته های او در این باره برداشت نادرست شده. اگر آزادی و اجازه بیرون شدن از خانه وجود نداشته باشد نمیتوانید در سایر مسائل حقوقی دخیل شوید. ادامه ی روند بازرسی خانه به خانه در کابل و ولایات دیگر از سوی امارت اسلامی. زیاد لطمانچون خلق ویستل کدن و هندگ رنگ غلاوی کدلی پندو لطمانچون منی کولی. نگرانی روسیه از احتمال دست یافتن اوکراین به جنگ افزارهای هسته‌ای. و شکایت شهروندان از گردش پول کهنه در بازار. من بهرام امان میزبانتان هستم. همزمان با دو ساله شدن توافقنامه دوحه برخی از مقام های امارت اسلامی در مراسم در کابل امضای توافقنامه دوحه را شکست ایالات متحده در افغانستان میدانند. شهاب الدین دلاور سرپرست وزیر معدن و پترولیم گفته امضای این توافقنامه به شکست ایالات متحده در افغانستان انجامید. معاونان رئیس وزرا و سرپرست وزارت امر به معروف نهی از منکر از سخنرانان دیگر این مراسم بودند. پیشرفت در بخش آموزش، کارگیری از نیروی مسلکی و متخصص برای پیشرفت کشور از بخشهایی بودند که در این مراسم بر آنها تاکید شد. فریده سیال جزئیات می‌دهد. همزمان با دو ساله شدن توافق صلح دوحه امروز مراسم درباره آن در کابل برگزار شد. در این مراسم مقام های بلندپایه امارت اسلامی شرکت کردند. سرپرست وزارت معادن و پترولیم که یکی از شرکت کنندگان از سوی امارت اسلامی در مذاکرات دوحه بود، امضای این توافقنامه را به معنی شکست ایالات متحده در افغانستان می‌داند. مات دی امریکایان و مات دی اشغالگران و لغ جای نفیل سوا سیکلا دی امریکا دی وزارت خارجه خاص استازی دی محترم ملا صاحب سره خپل ماته امضا کړ. عبدالسلام حنفی معاون دوم رئیس الوزرا میگوید که ایالات متحده آنچه را که در توافقنامه دوحه تعهد کرده است به آن پابند نیست. ماده دوم دیگر توافقنامه ای بود که باید در ظرف 3 ماه تماما بزرگای امارات اسلامی افغانستان که به شکل ظالمانه در لیست سیاه انداخته شده بودند همه باید از لیست سیاه کشیده می شدند. اونها تا به امروز هم متاسفانه نتانستند به این ماده توافقنامه دوحه عمل بکنند. ملا برادر آخون معاون اول رئیس الوزرا نیز در سخنرانی خود توأم با ارج گذاری به امضای این توافقنامه از تمام کادرهای مسلکی خواست که برای آبادی افغانستان در کشور بمانند. پروپوه او مسلکی هیوادوال و رخم چه هیواد دگه چه هیوادی نپریدی او دنور ده هیوادو پردائیدی دخبل هیواد ده بادولو لپاره پا افغانستان کی پاتشه. دلتا بیایی هم عزت خوندیوی، هم به محتاجی خلاصی او هم بیایی لفول و هیوادوال سر احسان او مرست کریوی. سرپرست وزارت امر به معروف و نهی از منکر از سخنرانان دیگر این مراسم میگوید که فاصله میان مدرسه و دانشگاه ها باید از میان برداشته شود. خودکفا و من حل شو چه زمان متخصصین انجینران زمان طبیبان و دکتران او زمان اغا متخصصین چه پو اقتصادیاتو که وی پو معاشاتو که وی اغوی خپل خدمت پل ولست خدمتو که نپردوتو هر و ترقی رازی. توافقنامه دوحه پس از 11 دور گفتگو در سال 1398 به روز 10 حوت میان هیئت امارت اسلامی و سلمی خلیلزاد نماینده پیشین امریکا برای افغانستان در دوحه پایتخت قطر امضا شد.
قسمی که گفته شد توافقنامه دوحه میان امارات اسلامی و ایالات متحده امروز دو ساله شد. این توافقنامه دو سال پیش در همین روز از سوی زلمه خلیلزاد فرستاده پیشین ایالات متحده برای صلح افغانستان و ملا عبدالغنی برادر معاون سیاسی وقت طالبان در دوحه امضا شد. اما پیامدهای این توافقنامه چیست و چه سود برای افغانستان داشت؟ بیشتر در این باره شیرشاه رسولی میگوید. توافقنامه دوحه میان ایالات متحده و امارات اسلامی در دهم اوت 1398 و در دوره ریاست جمهوری دونالد ترامپ امضا شد. رویدادی که زنگ خروج نیروهای خارجی از افغانستان را به صدا درآورد و سرانجام ریشه های نظام جمهوری را خشکاند. اما امارات اسلامی به این توافقنامه همچون یک دستاورد می‌بیند. به باور برخی از آگاهان امضای این توافقنامه زمینه روی کار آمدن دوباره امارات اسلامی را نیز هموار ساخت. موافقتنامه دوحه به تاریخ از او همچنان که بر مردم افغانستان یک تاریخ دردناک است، بر طالبان یک تاریخی است که دو میتونن پیروزی خود از امروز حساب کنن. سهیل شاهین رئیس دفتر سیاسی امارات اسلامی در قطر در تویت عدم به رسمیت شناختن دولت تازه و بیرون نساختن نامهای رهبران امارات اسلامی از فهرست سیاه از سوی ایالات متحده را خلاف تعهدات این توافقنامه می‌داند. انس اخوانی از ورشد امارات اسلامی نیز امضای این توافقنامه را زمینه ساز پایان جنگ در افغانستان گفته است. کلیت عملی سوی دی خو ځینی برخی لا نه دی عملی سوی لکه د تور لیست نه د اسلامي مرد مشرانو استل همدار از د اړیکو جوړیدل او د نیو راتلونکي د حکومت د اسلامي حکومت جوړ شو اې د سره همکاري نورمال اړیکې تامینول دا لا نه دی عملی سوی سترګې په لارو دا کار هم وسی. خروج کامل نیروهای خارجی از افغانستان، آغاز مذاکرات میان افغانان، آتش بس دائمی و کار گرفته نشدن خاک افغانستان در برابر ایالات متحده و متحدانش از بخش‌های محوری این توافقنامه بود. یا اما به یک دیگر رب دارن و ما گفتیم سر هیچ چیز موافقه نمیشه تا سر کلی چیز موافقه نشه. اما پس از امضای این توافقنامه آتش بس دائمی که یک بخش مهم آن بود برقرار نشد و گفتگوهای میان افغانان نیز به ناکامی انجامید. اما پیامدهای این توافقنامه برای افغانستان چه بود؟ کوم ازاجر هغه لیدل چې هغه خپل ملک د خلکو لپاره په اسانتیا په ترقی پر مختګ په دغه کې موږ خپل کوشش او خپل ژوند په دغه کې صرف کوو چې خپل آینده بچان د لپاره شو مستقبل ولرو. امریکایی‌ها کوشش میکردن که به یک نوې ازمی شر افغانستان خود بیغم بسازن، ولی هیچ وقت نه سر ملت افغانستان و نه سر حیثیت افغانستان فکر کردن. از اون خاطر است که ای بدون از بدبختی بر ما دیگه چیزی را برمغان ناورد. با این همه امارات اسلامی در اعلامیه در پیوند به فرارسیدن دومین سالگرد امضای توافقنامه دوحه میگوید که اکنون افغانستان تهدید به هیچ کشوری نیست و خواهان گشودن دروازه های روابط خوب با افغانستان است. قرار است فردا شورای امنیت سازمان ملل متحد نشست درباره افغانستان برگزار کند. دفتر معاونت سازمان ملل متحد در افغانستان گفته که دبرا لاینز نماینده دبیرکل سازمان ملل برای افغانستان در این نشست شرکت خواهد کرد و درباره مسائل گوناگون افغانستان با اعضای این شورا سخن خواهد گفت. در خبر دیگر ایالات متحده گفته که این کشور برای به رسمیت شناختن حکومت تازه در افغانستان در آینده های نزدیک آماده نیست. نماینده ویژه امریکا برای افغانستان در یک گفتگوی ویژه با تلونیوز گفته واشنگتن از احتمال افزایش حمله های شاخه خراسان داعش در افغانستان نیز نگران است. اما کابل بار دیگر به جهان به ویژه ایالات متحده اطمینان می‌دهد که از خاک افغانستان در برابر هیچ کشور کار گرفته نخواهد شد. مدینه مروت جزئیات می‌دهد. توماس فست در گفتگوی ویژه با تلونیوز می افزاید که داعش دشمن مشترک کابل و واشنگتن است، اما درباره چگونگی پیکار طالبان در برابر داعش نگران است. ما قطعا درباره ماهیت پیکارهای طالبان در برابر داعش نگرانی داریم، اما ما می خواهیم که گواه موفقیت آن باشیم. ما نمی خواهیم هیچ داعشی را در افغانستان ببینیم. خواهیم دید که آیا با گرم شدن هوا می توانند آماده شوند یا خیر. ما نمی خواهیم گواه هیچ حمله آنان باشیم و بحث درباره القاعده برای ما چالش برانگیز است و ما با بحث در این باره ادامه خواهیم داد. اما کابل بار دیگر اطمینان می دهد که از خاک افغانستان در برابر هیچ کشور در جهان کار گرفته نخواهد شد. خاک افغانستان بر علیه همسایه های ما، بر علیه دیگر کشورها، کشورهای منطقه و فرامنطقه استعمال نمی شود. و الحمدلله امروز هم
حکومت جدید به حیث پالیسی خود متعهد به این چیز است. به باور آقای ویست در اوضاع کنونی واشنگتن برای به رسمیت شناخته شدن حکومت تازه در افغانستان آمادگی ندارد. ما درباره به رسمیت شناختن تا کنون تصمیم نگرفتیم. ما می خواهیم گواه ایجاد یک پیشینه رفتار مسئولانه طالبان درباره برخورد با افغان ها باشیم. ما می خواهیم شاهد این باشیم که عمل بازداشت زنان به ویژه بازداشت معترضان به پایان یابد. د نړیوالو حقوقو پر اساس باندې دولت رسمیت پیژندل د نورو دولتونو لخوا یو ډیر مهم عمل دی، ځکه نوموړی هیواد به کولی شي چې د نورو هیوادونو سره په سیاسي، اقتصادي، اجتماعي او کلتوري برخو کې روابط جوړ او تامین کړي. نماینده ویژه امریکا برای افغانستان با نگرانی از اوضاع بشری در کشور میگوید که نبردهای روسیه و اوکراین از توجه جهان بر افغانستان خواهد کاست. خب البته باید بگویم که گفتگوی ویژه نماینده ویژه امریکا برای افغانستان امشب ساعت 8 از سولو نیوز به نشر خواهد رسید. وضع محدودیت بر سفر شهروندان به ویژه بانوان به بیرون از کشور از سوی حکومت تازه با واکنش‌های جهانی روبرو شده. سفارت بریتانیا در کابل و دیدبان حقوق بشر این اقدام را تضعیف کننده تعهدات طالبان با جامعه جهانی و کاهش اعتماد مردم به حکومت تازه می‌داند. اما ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی در توییت نگاشته از گفته های او سوی تعبیر شده و هدف او ممنوعیت سفرهای غیر قانونی و بی اسناد هستند و آنان که اسناد قانونی دارند می توانند با بیرون از کشور رفت آمد کنند. مدینه مروت. دو روز پس از گفته های سخنگوی امارت اسلامی درباره ممنوعیت سفر شهروندان کشور به بیرون از کشور، این گفته ها با واکنش های روبرو شده است. من از طالبان می خواهم که اظهارات خود را هرچی زودتر واضح کنند. جهان همچنان ناظر رفتار طالبان است. چون این اقدامات هم تعهداتشان را در قبال جامعه جهانی تضعیف می کند و هم از اعتماد مردم افغانستان در برابر آنان می کاهد. با نمایندگان طالبان درباره این اظهارات گفتگو خواهیم کرد که واقعا منظور آنها از این اظهارات چیست. من مطمئن نیستم که این یک سیاست رسمی باشد و صادقانه بگویم که این بسیار نگران کننده است. دیدبان حقوق بشر هم این تصمیم را برخلاف قوانین حقوق بشری و اصول سازمان ملل متحد می داند. چیزی که باید به خاطر داشته باشید این است که اگر آزادی و اجازه بیرون شدن از خانه وجود نداشته باشد، نمی توانید در سایر مسائل حقوقی دخیل شوید، یعنی نمی توانید به کار، مکتب و خدمات بهداشتی دسترسی داشته باشید. اما این تصمیم از دید حقوقی چه پیامدهایی را به شهروندان دارد؟ حقیقت نقض حق اساسی و حق بشری ادبای افغانستان تلقی میشه که منجر به ایجاد فاصله مردم با نظام و در زمین ایجاد نفرت و ترس در اذهان عامه مردم صورت میگیره. از سوی هم سخنگوی امارت اسلامی در توییت میگوید که هدف از سخنانش منع سفر غیرقانونی شهروندان بوده و تاکید می‌ورزد کسانی که اسناد قانونی دارند می توانند به بیرون از کشور سفر کنند. کوم خلک چې شریع یعنی معقول عذر ولري او اسناد کامل وي او کوم ستونزه ونه لري، اسلامي امارت په کې وضاحت کړی دی چې هغه د غوډي مخنیوي کوم ستونزه نشته. وضع این محدودیت های جدید سفر هزاران افغان را به ویژه کسانی که پیش از روی کار آمدن دوباره امارت اسلامی در افغانستان با نیروهای خارجی تحت رهبری ایالات متحده و سازمان های غربی همکاری می کردند و با آنها وعده پناهندگی در سایر کشورها داده شده بود تحت تاثیر قرار داده است. در ادامه عملیات بازرسی خانه ها در کابل و چند ولایت دیگر، سفیر بریتانیا در افغانستان خواهان متوقف ساختن این روند شده است. سفیر بریتانیا در افغانستان روند تلاشی خانه به خانه را نگران کننده می داند و می افزاید که بررسی خانه به خانه گونه ای از خشونت در برابر مردم است و این کار باید بیدرنگ متوقف ساخته شود. این در حال است که امارت اسلامی گفته که این کار از بهر تامین امنیت بهتر شهروندان کشور انجام می شود. روند تلاشی خانه به خانه در کشور وارد پنجمین روز شد. جستجوهای خانه به خانه از سوی نیروهای امارت اسلامی افزون بر ولایت‌های کابل، پروان و کاپیسا در ولایت بغلان نیز آغاز گردیده است.
در ولایت بغلان، شهر پلخمری نیز چندین منطقه و خانه های افراد مورد تلاشی قرار گرفت که البته تشویش هایی نیز به بار آورده. طفلا تکلیف روانی پیدا کرده. ما نمیگیم تلاشی بکنین، تلاشی نظر رو پیدا کنین، ولی به طریقی درستش. خانه مرا که تلاشی کردن آمدن، ما کدام نظامی، کدام کار دولت و چیزی نبودیم و نیست تمام، فعلا شغلم غریب کار است. با این حال در ادامه واکنش اتحادیه اروپا و سفیر جرمنی در افغانستان، این بار سفیر بریتانیا در افغانستان از ادامه این روند ابراز نگرانی می کند. من عمیقا نگران عملیات یا پاکسازی طالبان در کابل و فراتر از آن هستم. بازرسی خانه ها و بازداشت گونه از خشونت است و باید بیدرنگ متوقف ساخته شود. جهان همچنان ناظر رفتار طالبان است. تلاشی عمدتا زمانی صورت میگیره که ساحات مشکوک باشه، ساحات غیر پلانی مشکوک و ساحاتی که از او اطلاعات داشته باشه که مبنی بر افراد و اشخاص مشکوک در اونجا جابجا باشن. دیگه نمیتونه عام طور پایتخت مورد تلاشی و تصفیه قرار بدن. اما مسئولان بازرسی خانه به خانه را در سراسر کشور از بهر تامین امنیت بهتر در کشور میدانند. زیاد لطمنچونه خلق وستل کدن او هنده قرنگ غلابی کدلی فندو لطمنچونه نیکولی دغه منگم تقریبا دغه سو رزو که یو سلو اتیا لطمنچی نیولی دی تاکیب سی و داده شراب یو کارخانه و یو پابریکای و نو بیا دغه دلاری ده افراتیپی ملگور دلاری ده کشب سی و تاکیب سی و بیا دغه شراب سر دره کس عمیلی نمونی ولی سوله. روند جستجوی خانه به خانه طی یک فرمان از سوی سه ارگان وزارت دفاع، وزارت داخله و قماندانی امنیه کابل بر روز جمعه آغاز شد و هنوز نیز ادامه دارد. ادامه خبر شش. افزایش پول کهنه در بازار باشندگان کشور را در داد و ستد با مشکل روبرو کرده. شمار از باشندگان کشور گفتند که بیشتر پول کهنه را بانک ها برای مشتریانشان توزیع می کنند. در این حال برخی آگاهان اقتصادی گفتند که باید شهروندان کشور در نگهداری پول توجه بیشتر کنند. آمنه حکیمی جزئیات می دهد. در این روزها پول های فرسوده در بازارها افزایش یافته است. شمار از باشندگان پایتخت می گویند بانک ها به مشتریانش پول های کهنه و فرسوده توزیع می کند که حتی برخی این پول ها در بازار چلش ندارند. دی بانکونو پیسې چې دی اوس محل ډېر زړې شوې دي، نو موږ چې کله بانک نه پیسې واخلو او بیرته هغه غواړو چې مصرف یې کړو، یعنی کوم شی پرې اخلو، نو هغه پیسې اوس محل له موږ څخه نه اخلي، ډېر په مشکله یې اخلي، وایي پیسې زړې دي. یک تعداد مردم بالکل نمیگیره از خاطر که از استفاده از بین رفته، دچار کهنه شده، به مشکل مواجه هستیم. همین پول کهنه را وقتی که ما میایم در بانک یک میخوایم پیسه را از جایی بگیریم یا پول تحویل کنیم، پول کهنه خیلی زیاد شده، ولی نمبر بدل هم زیاد شده. همین بانک خودشان از ما نمیگیره، ما خود ما کارفروش هستیم. در همین حال برخی دکانداران میگویند بیشتر مشتریانی که به آنان مراجعه میکند پول های مندرج شده را به آنان میدهد. این دکانداران از بانک مرکزی میخواهند که باید پول های فرسوده شده را از بازارها گردآوری کنند. که پولا باید بانک مرکزی یک تصمیم بگیرن جمع کنن. ما دفعه بعدی هم گفتیم با مشکل گرفتار میشیم که مردم وقتی که ما میگیریم پول مایده رو جمع میکنیم، پولا شمارایش خراب شده، بغلش توت هست. همین پولای افغانی بسیار کنده و کنه است. اگر با مردم مشتری پیش میکنی مگه ای کنه است زیاد بانه میکنه. با این همه آگاهان اقتصادی به این باورند که مردم باید در نگهداری پول توجه کند و حکومت هم استفاده پول فیزیکی را کاهش دهد. پول و یا بانکنوت‌های مندرج شده در حقیقت بعد از یک زمان معین توسط بانک مرکزی یک کشور باید جمع‌آوری شود، از بین برده شود و توسط پول‌های جدید چاپ شده جایگزین شود. با باور آگاهان امور بانکداری، سالانه بخش زیاد از بانکنوت‌های افغانی به علت کیفیت پایین آن و عدم توجه در نگهداری آن از سوی شهروندان کشور از کار می‌افتد. در آخرین مورد، بانک مرکزی 600 میلیون افغانی پول فرسوده شده را حریق کرده است. با این ترتیب رسیدیم به پایان خبر شش. تا درود دیگر، بدرود.